مزیت رقابتی پایدار، ارزش پیشنهادی یکتا، مزیت ناعادلانه، اینا چی هن؟ چه فرقی با هم میکنن؟ تو این ویدیو با من همراه باشید. سلام، امیدوارم که خوب باشید. من مانوئل هستم و تو این کانال در مورد استارتاپ و کسب و کار اینترنتی صحبت میکنم. اگه علاقه‌مند به این حوزه هستی حتما کانال رو سابسکرایب بکن، زنگوله هم بزن که هیچ ویدیویی رو از دست ندید. اول باید بیایم بررسی بکنیم که ارزش پیشنهادی یکتا یا یونیک ولیو پروپوزیشن چیه. ارزش پیشنهادی یکتا دلیل خاص، یونیک، منحصر به فردیه که مشتری شما برای حل مشکلش راه حل جایگزینش رو میذاره کنار و به شما توجه میکنه. حالا این راه حل جایگزین میتونه رقیب شما باشه، میتونه حتی یه راه حل دیگه ای باشه، اصلا به صورت سنتی اتفاق بیفته. مثلا اگر شما از نقطه A به B میخواید برید، نه تنها میتونید از تاکسی های اینترنتی استفاده بکنید، میتونید از وسایل نقلیه استفاده بکنید، از ماشین شخصیتون استفاده کنید، حتی پیاده برید، از آژانس استفاده کنید. همه اینا میشه existing alternative ها یا existing alternatives. این حل کردن مشکل از نقطه A به B رفتن. حالا میتونه در اون یکی از راه حلا که میشه تاکسی اینترنتی، اونجا بحث اسنپ و تپسی هم مثلا مطرح میشه. و در نظر بگیریم که اگر یک تاکسی اینترنتی میخواد برنده بشه، باید تمام جایگزین‌های موجودش رو بتونه شکست بده. مثلا منی که میخوام از یک نقطه برم به نقطه دیگه، تصمیم میگیرم که پیاده برم یا با ماشین شخصی برم یا با مترو برم یا اسنپ بگیرم. حالا تازه بخوام تصمیم بگیرم که تاکسی اینترنتی بگیرم، حالا اسنپ بگیرم تپسی. پس یعنی این اسنپ و تپسی هنوز یه رقیب خیلی بزرگتری دارن که اول اونا رو باید شکست بدن، تازه بعد برگردن به موضوع کلاسیک رقابت خودشون. پس اینجا در نظر بگید وقتی ما داریم در مورد مزیت رقابتی پایدار مثلا صحبت میکنیم، داریم دقیقاً با رقابت با تمام بازیگران این بازی داریم صحبت میکنیم. پس ما نمیتونیم بیایم بگیم اوکی مثلا تخفیف دادن میتونه پایدار باشه. این اشتباهه، چون هر کسی میتونه این کار انجام بده. هم رقیب مستقیمت که این کار میتونه انجام بده، میتونیم در نظر بگیریم که راه حل‌های دیگه این هزینه بهتری هم میتونن در بر داشته باشن. خب برای پیدا کردن این داستان به نظرم تعریف ارزش پیشنهادی یکتا رو تونستیم بگیم. اما توی اون کانسپت ارزش پیشنهادی یکتا داره یه جمله رو داره میگه به ما، داره میگه که این پیشنهادیه، یعنی من پیشنهاد دادم این ارزش پیشنهادی رو. یعنی من فکر میکنم، فرض میکنم که تو به خاطر هزینه کمتر، نمیدونم سریعتر بودن، بهتر بودن، کاملتر بودن، یک پارچه تر بودن، صرفه‌جویی در هزینه، نمیدونم برند بالا، ارزش بالا، همه اینها که میتونی در هرم ارزش کاملش رو ببینی که تو این اپیزود در موردش صحبت اولیه شده. سعی میکنم یک اپیزود کاملم کلا در مورد همین هرم ارزش صحبت بکنم که بتونید این بحث رو کامل درک بکنید. پس ما پیشنهاد دادیم، آیا اون قبول میکنه؟ ببین ما یه زمان اصلا بیزنس مدل داره میگه من ارزش پیشنهاد میدم، ما به ازاش ارزش میگیرم. ارزشی که بیزینس میگیره چیه؟ پوله. پس من یه دلیل به تو میدم که به من توجه بکنی و ما به ازاش به من پول بدی، یا ما به ازاش یا بیشتر از اون. این ارزش برای من ارزشمنده، برای تو هم انقدر مهمه این دلیله که منو ترجیح بدی. پس اگر ارزش پیشنهادی یکتا، یعنی اون پیشنهادی که من دارم به تو میدم، توسط تو قبول بشه و به دفعات زیادی تکرار بشه، اینجا خیلی مهمه. ارزش پیشنهادی که من دارم میدم به دفعات تکرار زیاد توسط اون سگمنت مشتری من دلیلی باشد بر انتخاب من و پول دادن به من، یعنی ترجیح من به رقبا و به جایگزین‌های موجود. این یعنی شما دیگه یواش یواش دارید به مزیت رقابتی خودتون یا کامپتیتیو ادوانتیج میرسید. یعنی مزیت رقابتی اون ارزش پیشنهادی یکتا یا UVP شماست که توسط سگمنت مشتریان شما دلیلی بوده که شما رو ترجیح بدن به دیگری، به رقیب، و به دفعات تکرار
زیاد اون رو به قول معروف دلیلی دونستن که به شما توجه بکنن. پس این دیگه یواش یواش داره تبدیل میشه به مزیت رقابتی. پس اینجا تفاوت مزیت رقابتی با ارزش پیشنهادی یکتا روی پذیرش اونه. یعنی خب من میگم صرفه جویی کردم در هزینه تو، نمیدونم امن‌ترم و هر دلیل دیگه‌ای، آیا اون قبول کرده واقعا براش مهمه و برای این دلیل داره به تو پول میده؟ پس میشه مزیت رقابتی شما، یعنی اون پذیرش رو انجام داده تو مزیت رقابتی. اینجاست که مزیت رقابتی میتونه کم کم شما رو از رقیبتون یا جایگزینای موجودتون متمایز بکنه. اما اگر این مزیت رقابتی تکرار پذیری زیادی داشته باشه و به دفعات خیلی زیادی در گذر زمان اتفاق بیفته، شما دارید به یک مزیت رقابتی پایدار میرسید. اینجا مزیت رقابتی پایدار یعنی که شما تو یک پریود زمانی خیلی زیادی کم کم به خاطر این مزیت رقابتی آدما به شما توجه میکنن. مثلا اینکه من به قول من همیشه تخفیفم، من همیشه ارزونم، من ارزون ترینم، اینا همش دیگه میدونن آدم ها که شما اینید و دقیقاً شما خودتون رو در بازار با این مزیت رقابتی پایدار پوزیشن میکنید. اما مثلا اگه شما بگید من همیشه از برگشت از مقصد به مبدأ 30% تخفیف میذارم، این مزیت رقابتی پایدار شما نمیتونه باشه، به خاطر اینکه یک نفر دیگه میتونه بیاد بگه که نه من اصلا 40% تخفیف میدم، من 50% تخفیف میدم، اصلا برگشت شما رایگان مثلا نصف. میدونی؟ پس این به همین راحتی برداشته میشه. مزیت رقابتی پایدار یعنی به راحتی قابل کپی کردن یا خریداری شدن نباشه. یعنی به راحتی نتونن آدما شما رو کپی کنن. یه برند خوب میتونه مزیت رقابتی پایدار شما باشه، میتونه همیشه ارزون بودن که خودتو پوزیشن کردی اون باشه، و نمیدونم لوکس بودن. اینا همش اگر پذیرش بشه، به دفعات تکرار زیاد اتفاق بیفته و آدم ها شما رو به خاطر این بشناسن، دیگه میشه مزیت رقابت پایدار. یعنی توی آدم های زیادی توی دوره زمانی زیادی به شما توجه کردن و انقدر این داستان تکرار شده و این دلیل تکرار شده دیگه تبدیل شده به یک مزیت رقابتی پایدار برای شما مشتری، حالا برای شما یا برای برند. خب این وسط unfair advantage چی میگه؟ حالا توی لینک کنوس اگر نمیدونید حالا اصلا unfair advantage چیه، مزیت ناعادلانه ترجمه شده. یه اپیزود اینجا دارم در موردش، برید حتما کامل بوم ناب رو که ببینید. اینجا تو این قسمت من در مورد حالا unfair advantage بیشتر توضیح دادم. اما unfair advantage رو بخوام دوباره توضیح بدم، یک مزیتیه که به راحتی که کپی و خریداری نشه به کنار و یه جورایی دیگه تبدیل شده به مزیت همیشگی شما. یعنی یه جورایی توش آنفیر بودنه بیشتر نمود پیدا میکنه. مثلا چی؟ مثلا اینکه شما یک یوزر بیس بزرگ دارید، مثلا همین الان اسنپ مثلا 50 میلیون یوزر داره. همین الان هر رقیبی بخواد وارد این بازار بشه، چون این آنفر ادوانتیج برای خودش ایجاد کرده اسنپ که آقا من انقدر یوزر دارم، تو به راحتی نمیتونی واردش بشی. یه اکوسیستمی برای خودش درست کرده. این اکوسیستم به همین راحتی نفوذ پذیر نیست. یا مثلا داده های طبقه بندی شده، رانت، انحصار، اینا همش میتونه آنفر ادوانتیج باشه. اینا مزیت رقابت پایدار شما نیست. آنفر ادوانتیج بیشتر داره به یه چیز بیرونی نگاه میکنه، میگه آقا رقیب آیا میتونه بیاد تو بازی تو یا نه؟ این چقدر تونستی این بازی رو برای خودت یا اون ریشه خودت رو تو این بازار محکم بکنی که هیچ رقیبی نتونه وارد بشه. مثلا اینجا یوزر نمیاد بگه چون اسنپ 50 میلیون یوزر داره من میام ازش استفاده میکنم. این نمیشه مزیت رقابتی پایدار. یعنی که آقا اسنپ ارزون ترینه یا امن ترینه یا نمیدونم راحت ترینه، اینا میشه مزیت رقابت پایدار. اما آنفر ادوانتیج داره میگه که تپسی تو که میخوای وارد این بازار بشی، 50 میلیون یوزر آماده من دارم، بازار رو جوری درست کردم که ورودت سخته، یعنی کاست رقابت تو اینجا سخته.
انحصار ایجاد کردم توی یه سری بازارام، خیلی سخته تو بتونی ورود کنی و باید قبول بکنیم انحصار هم در یک بازار رقابتی یکی از مهمترین آنفر ادوانتیج‌ها به حساب میاد و کلا شما نمیتونی منعش بکنی که آقا انحصار نکنه، اون بلد انجام بده و شما هم میتونی باش رقابت سالم و بزرگتری داشته باشید. به هر شکل ممکن این 3 تا 4 تا کانسپت، ارزش پیشنهادی، مزیت رقابتی پایدار و آنفر ادوانتیج، همه داره اشاره به این میکنه که یا رقیبت یا مشتریت چرا باید شما رو انتخاب بکنه، رقیب چرا نباید شما رو بگیره، یعنی چقدر ریسک ورود یک رقیب رو دارید توی بازارتون ایجاد میکنید. خب اگه بخوام یک مقایسه و جمع‌بندی بکنم در مورد این 4 تا مفهوم، میخوام بر اساس پارامترها اینا رو مقایسه بکنم. مثلا در مورد تمرکز توی ارزش پیشنهادی، ابتدا و هدف جذب توجه مشتریه، در ابتدا به شما توجه بکنه نه به دیگری. پس ابتدای فعالیت اون پیشنهادی بودن و اون سطح توجهه که اوکی اول به من توجه بکن، تو فعلا اصلا ببین ارزش دارم به من نگاه بکنی. شماره 1. شماره 2 بحث میشه مزیت رقابتی. حالا اینجا دیگه نسبت به رقیب، آیا من بهترم و به دفعات میتونی با من کار بکنی؟ این میشه یعنی یواش یواش من از رقیبم جدا میشم، میرسم به مزیت رقابتی پایدار. دیگه تثبیت این رقابت در بازار، یعنی تثبیت موقعیت شما در بازار خواهد بود و در نهایت مزیت رقابت، یعنی در نهایت unfair advantage، برتری کامل و غیر قابل تقلید شماست. یعنی شما دیگه تونستید به یک برتری قطعی با یک شیر بسیار زیادی از مارکت برسید. اما اگه بخوام از آسونی و قابلیت تقلید هر کدوم از اینا صحبت کنم، ارزش پیشنهادی یکتا به راحتی قابل کپی کردن هست، مزیت رقابتی یکم سخت‌تر، بعدش مزیت رقابتی پایدار که دیگه خیلی سخت‌تر میشه، یعنی به سختی قابل تقلید هستش، و در نهایت آنفر ادوانتیج که اصلا غیر قابل تقلیده. اگه بخوام از نظر زمان بهش نگاه بکنم، یعنی چقدر میتونه شما رو به قول معروف در رقابت نگه داره، ارزش پیشنهادی یکتا کوتاه مدت، مزیت رقابتی میان مدت، مزیت رقابتی پایدار بلند مدت، اما آنفر ادوانتیج بلند مدت و دائمیه. یعنی شما دیگه این رو برای خودتون کردید و کلا اومدید بازار رو برای خودتون گرفتید. خب بسیار عالی، امیدوارم این جمع‌بندی هم به درتون خورده باشه و امیدوارم این مطالب سوالات شما رو حل کرده باشه. اگر باز موردی یا سوالی یا مثالی دارید از این نکاتی که گفتم، حتما توی کامنت برام بنویسید که با هم گفتگو بکنیم. و در نهایت هم بازم ممنونم از اینکه حمایت میکنید. اگر تا الان کانال رو سابسکرایب نکردید و علاقه‌مند به حوزه استارتاپ ها و کسب و کارهای اینترنتی هستید، این پیج رو حتما سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید، کامنت و لایک هم یادتون نره. دمتون گرم، تا ویدیو بعدی، فعلا.